این چیه؟ تو حنا نذاشتی؟ آره، من که بهت گفته بودم نمیذارم تا وقتی تو نیای کسی برام حنا بذاره. زویا تو چقدر لجبازی. این که من حنا بذارم دیگه از کجا در اومد؟ خب چیزه، اسم خودتو بنویس. قبول نمی کنی نه؟ دیوونه. بیا. بنویس دیگه. وایسا چقدر عجولی. بنویس. الف ز میم ی ر دیدی؟ به خوشحالی؟ چی شد؟ فقط خطو ببین آقای مهندس. خط مهندسا از دکترا خیلی بهتره. این چه کاریه؟ پاکش کردم. از اسم من کف دستت بدت اومد؟ از دستخط بدم اومد، نه از اسم تو. چرا ناراحت شدی؟ دوباره می نویسم. لازم نکرده. نوشتن اسم کف دست شوخی نیست که. یه بار بنویسی پاک کنی، دوباره بنویسی. ای بابا الکی ناراحت نشو زویا. امروز حنابندونمونه. یکم صبر کن. دستمو ول کن. همه اون پایین دنبالم میگردن. هیچی نمیشه. چرا اینقدر ناراحت شدی؟ چرا با دلخوری داری میری؟ زویا ازمیر، یه چیزی رو یادت باشه.